ассалому алайкум бинандагони азиз, мухлисони каломи бадеъ. барномаи шакаристонро оғоз мекунем. ин барнома бахшида мешавад ба 700-солагии шоири хушбаёни тоҷик хоҷа Камоли хуҷандӣ. мо шумо медонем ки имсол бо қарори ЮНЕСКО 700-солагии Камоли хуҷандӣ дар қаламрави тамоми кишварҳои форсизабон қайд карда мешавад. ҳамчунин бо дастуру супориши пешвои муаззами миллати мо муҳтарам Имомалӣ Раҳмон дар кишвари мо ҳамин сол, яъне соли 2020 ин ҷашн, ин тантана баргузор хоҳад шуд ва мо дар ин барнома тасмим гирифтем ки ба ашъори шоири ширинадои тоҷик Камоли хуҷандӣ руҷӯъ кунем. як ғазали ноби ин суханвари мумтозро барои шумо тавзеҳ дода бошем. дар барномаи имрӯзаи мо адабиётшиноси маъруф доктори илмҳои филология Тоҷибой Султонзода ҳузур доранд ва ман он касро ба барномаи имрӯза хайрамақдам мегӯям. хуб, мо ҳамроҳи шумо як ғазалро имрӯз шарҳу тавзеҳ медиҳем, вале чун хостем ки ҳамин ғазал тавассути садои як нафар хонандаи хуби мо ба сами ҳаммо ҳам бинандагони азиз шунавонида шавад ва алон он ғазалро манзури шумо месозем. من باده می خورم چی کنم گو حرام باش. زاهد برو تو در پی ناموس و نام باش. خواهی که برخوری 2-3 روزی ز عمر خویش، ترک صلاح گرو خرابی مدام باش. بگذار راه کعبه و بتخانه قبله ساز، از ننگ و نام بگذر و با چنگ و جام باش. زهدی ریا و فسق نهانی نکار توست ای ناتمام، در همه کار تمام باش. خواهی که پیش زنده دلان محترم شوی، در میکده مجاوری بیت الحرام باش. ما ننگریم معرفت خاص و عام را، تو در پی شناختنی خاص و عام باش. شیراز جای مردم صاحب کمال نیست، هان ای کمال عازم دار و سلام باش. хуб, ғазалро шунидем ва ман хоҳиш мекардам ки байт ба байт ба шарҳу тавзеҳи ҳамин ғазал гузарем. вале ба ҳар ҳол ман ба шумо мехоҳам зикр кунам ва онҳое ки алон ин ғазалро шунидам, ғазале ки мо ин дафъа интихоб кардем воқеан ғазали камтар ғайриоддӣ аст, ба он маъно ки хуб инҷа чанд таркибҳову истилоҳҳову ифодаҳое ҳастанд ки ба ҳар ҳол хонанда ё шунаванда вақте ки гӯш мекунад ба суол меравад. ва ман мехостам аввалин байта ки инҷа гӯш карданд бинандагони мо барои шумо бихонам. ман бода мехӯрам, чӣ кунам гӯ ҳаром бош, зоҳид бирав ту дар паи номусу ном бош. марҳамат. ташаккур. пеш аз ҳама бояд қайд кунам ки ғазали мазкур ҷузви он ғазалҳое ҳаст ки дар девоне ки соли 2011 дар тоҷикистон ба чоп расид, бори аввал ба хати кириллик ба чоп расидааст ва ғазал дар равияи умумии ғазалсароии асрҳои 1314 гуфта шудааст. дар ғазали мазкур ду ҷаҳони зоҳирӣ ва ҷаҳони ботинӣ, ду
شخصیت زاهد و رند به هم مقابل گذاشته شده است و البته به هم مقابل گذاشتن رند و زاهد نه تنها در غزل شیخ کمال، در غزل دیگر سخنوران همین دوره به نظر می رسد و ضمن تحلیل ما به مطلب هایی که از دیدگاه شیخ کمال اینجا بررسی گردیده اند نظری خود را بیان میکنیم. پیش از همه چون که تاکید شد اینجا شاعر میگوید من باده میخورم چی کنم گو حرام باش، زاهد برو تو در پی ناموس و نام باش. یعنی اینجا قهرمان لیریکی شخصی شاعر هست و رند هم هست. رند یعنی نفری هست که آزاد اندیش است و ضد همه گونه ظاهر پرستی میبراید و از این خاطر میگوید بله خرافات ظاهر پرستی میبراید و از این خاطر میگوید زاهد برو تو در پی ناموس و نام باش. زاهد نفری هست که زهد میورزد و زهد او ریاکارانه هست و باید تاکید کنم که از بس که کمال طبق تحقیق و بررسی محققان نفری هست که در پرتو مسلکی ملامتی رندی اندیشه‌هایش را بیان میکند، از این لحاظ قهرمان لیریکی همین غزل نیست شخصی رند هست که میگوید من باده میخورم. یعنی عادتا باده خوردن خوب از دیدگاه یک نفر شاید عملی خوبی نباشد، ولی شاعر میگوید من باده میخورم اما به زاهد باز هم مراجعت میکند میگوید تو از پی ناموس و نام باش. یعنی از پی ناموس و نام بودن چی معنی دارد؟ یعنی مقابل عملی که خوب رند اجرا میکند زاهد مقابل گذاشته شده است و در همین بیت تمثال رند که خود شخص شاعر است با زاهد در مقابل قرار داده شده است. باید گفت که مقابل گذاری زاهد و رند در بیشتری از غزل‌های شیخ کمالی خوجندی به نظر می رسد و مثلا میگوید حلال باد می خلد و هور زاهد را که واگذاشت بر رندان شراب و شاهد را. یعنی اینجا هم یک نوع مقابل گذاری بین رند و بین زاهد به نظر می رسد. یا اینکه میگوید که به مسجد از کجا به مسجد هفته از تو کجا یک سجده لایق که در آدینه زاهد و 6 روز دیگر فاسق. یعنی در اینجا مطلب روشن می شود که مراد از زاهد که است و مراد از رند که است و اگر ما به طریق خلاصه بیت مذکور را جمع کنیم همین خیلی یک اندیشه پیدا می شود که کمال در اینجا خود را با زاهد ریاکار مقابل می گذارد و در برابر آن که زاهد می خواهد با این عملهای ریاکارانه خودش را اهل تقوا اهل صلاح نشان دهد اعتراض می کند و همین اعتراض او در صورتی خود را رند و میخواره نشان دادن انعکاس شده است. ولی این معنای آن را ندارد که شاعر آشکارا برای می خوردن کسی را ترغیب کرده یا اینکه تلقین کرده باشد، بلکه این یک نوع رمز و یک نوع اعتراض است. و در موردهای دیگر هم کمال میگوید مثلا با آوازی ربابونای بنوشیم آشکارا می به شهر آوازه رندی و میخواری براندازیم. یعنی این مطلب این بیت ها بیتی بالایی رو پوره میکنند. یا اینکه کمال میگوید کمال با رخی ساقی مکن زیمای پرهیز چویار قلب شناس است زاهدی مفروش. یعنی این مطلب ها بیانگری آن است که خب در اینجا شاعر اندیشه های خیش رو در با زاهد ریاکار و نفری که با عمل های زشت یعنی خود را ظاهرا خوب نشان می‌دهد اما باطناً با عمل‌های زشت مشغول است مقابل گذاشته است. بله. خب به هر حال همینجا ifadه‌ای وقتی میگوید که من باده میخورم چی کنم گو حرام باش، گو حرام باش چی معنی دارد همینجا گو حرام باش؟ یعنی این خیلی ifade است. این ifade را همین گونه فهمیدن هم ممکن است که من باده میخورم چی کنم؟ بگذار باده حرام باشد، بگذار این عملی من حرام باشد. یعنی از دو دیدگاه مطلب همین خیلی فهمیده می شود. من باده میخورم چیکار کنم؟ بگذار. یعنی اینجا حرام ارتباط دارد هم به باده و هم به رند که گویا ظاهرا عملش از دیدگاه زاهد عملی کفر است یا اینکه حرام است. بله. خب به هر حال ما وقتی که به شعر کمال یا به شعر حافظ شاعران همین عصر اگر ما هم کمال و هم حافظ گیریم بسیار وقت به همین باده به همین شراب
برندی روبرو میشیم. اینجا شما گفتید که اینجا مطلب این نیست که مثلا کمال خوجندی شراب نوشد یا چیز. خب پس این کدام شراب است؟ همین باده ای که کمال خوجندی بر مقابل مثلا زاهد میگذاره، این کدام باده است؟ من میخواستم همین توضیح. تشکر. البته این یک بحثی بسیار پردامنه هست. بله. ما پیش از همه باید بگوییم که در ادبیات ما مراد از می یک واسطه بیان کردن خوشی، دلخوشی، خرسندی است. سعدی هم میگوید که مستی عشق نیست در سری تو، رو که تو مستی آب انگوری. ببینید مستی معلوم میشد که مراد از می خوردن اگر مستی باشد، پس به می هم مستی وجود دارد. بله. یا شاعر دیگر میگوید که مرد خدا مست بود به شراب، مرد خدا مست بود به کباب. یعنی در شعر کمال خوجندی هم چون شاعران دیگر البته هم مفهوم می به معنای ظاهری که حاصل شده از شراب، از انگور هست در نظر داشته می شود و هم اون می که در ادبیات عرفانی همچون یک رمزی، همچون رمز ifade می‌گردد. از این نقطه نظر در بیت مذکور و در غزل مذکور تنها به اون معنی عرفانی اینجا مطلب بیان گردیده است. خب تشکر. خب میگذاریم به بیت دیگر. اینجا کمال خوجندی میگویند خواهی که برخوری دو سه روز از عمر خویش، ترکی صلاح گیر و خرابی مدام باش. بله، خواهی که برخوری دو سه روز از عمر خویش، ترک صلاح گیر و خراب مدام باش. اینجا هم ادامه همون بیت اول است که شاعر زاهد را مخاطب قرار داده بود و در اینجا مخاطب در بیت دوم الکی کسی دیگر هست. یعنی شاعر میگوید اگر میخواهی که تو از این عمر خود دو سه روزه برخوری، یعنی برخوردن به معنای بهره‌یاب شدن، به معنای میوه هست، حاصل هست. یعنی اگر خواهی که دو سه روزی از عمر خویش بهره برداری، ترک صلاح گیر و خراب مدام باش. یعنی راه صلاح را ترک کن و خراب مدام باش. خراب بودن چه معنی دارد؟ خب این هم در اینجا بیان ادامه اندیشه شخصی ملامتی رندی هست که ظاهرا خود را خراب نشان میدهد، اما ظاهرا عملهای کفر و بدعت آمیز انجام میدهد. یعنی ترک صلاح گیر. صلاح راه راستی هست، درست هست. البته شاعر به هیچ وجه ما رو برای انجام دادن کارهای غیر صلاح راهنمایی نمیکند، اما اینجا میگوید که به طنز معنی بیان شده است. اگر خواهی که از دو سه روز از عمر خویش بهره یاب باشی، تو باید از راه صلاح بیرون شوی. البته این چه هست؟ این یک نوع اعتراض هست و اشاره به زاهد هست. از این سبب خویش را ظاهرا بر مقابل بعضی اساسهای دین نشان میدهد و برای آنکه این مطلب برای ما روشن‌تر شود، ما با بیت‌های دیگری شیخ کمال خوجندی هم رجوع میکنیم. کمال جای دیگر میگوید که راز معشوق حدیث است نهان داشتنی، ای صبا پیش کس از قصه ما دم نزنی. یعنی این قصه، این مطلب، این مفهوم یک اندازه اسراری هست که پوشیده هست و از این نقطه نظر این بیت به طریق مقابل گذاری بیان شده است و البته به طنز مطلب بیان یافته است. تشکر. خب در ادامه آمده است میگه بگذار راهی کعبه و بتخانه قبله ساز، بگذار راهی کعبه و بتخانه قبله ساز، از ننگ و نام بگذر و با چنگ و جان باش. درست است و این بیت ها از بس که در پیوستگی هم دیگر توضیح داده می شوند. بگذار راهی کعبه و بتخانه قبله ساز. اینجا کعبه هست و بتخانه هست. کعبه جایی است که مسلمانان به آنجا می روند و زیارت می کنند. بتخانه منسوب به بت پرستان هست و شاعر می گوید بگذار راهی کعبه و بتخانه قبله ساز، یعنی بتخانه رو قبله ساز. اصلا راهی کعبه گذاشتن و بتخانه رو قبله ساختن هم عملی بدعت آمیز است، ولی اینجا همچون کردار زاهدی ملامتیان ظاهرا یعنی بیان شده است. از ننگ و نام بگذرو با چنگ و جام باش. یعنی تو از پرسایی پرهیزگاری بیرون شو و با چنگ و جام باش. چنگ و جام باز هم برمیگردد به بیت اول که در اونجا سخن درباره می میرفت.
май, чанг, ҷом ин ҳама асбоби лавҳу тарабу шодӣ ҳаст. ва хуб масалан асбоби шодию нишод, мусиқӣ, шароб, кабоб, рақсу бозӣ ва ғайра, яъне ифодагари ҳамин матлаб ҳаст. ва шоир мегӯяд агар меъёри покию озодагӣ барои шахси ринд, яъне аз номунанг гузаштанро як нав меъёр нишон додааст. Мегӯяд ту роҳи каъбаро бигзору будхонаро қибла соз ва аз номунанг бигзару бо чангу ҷом бош. Яъне ҳамаи ин амалҳо зоҳиран ҳаст. Яъне аз роҳи каъбаро гузоштан ва будхонаро қибла сохтан, аз номунанг гузаштан ва бо чангу ҷом будан, инҳо ҳамаш зоҳир ҳаст, зоҳиран ҳаст ва боз ҳам амалҳое ҳаст ки аз дидгоҳи зоҳид агар баҳогузорӣ шавад, ҳамаш амалҳои куфр ҳисоб мешавад. бале. хуб агар мо ҳамин се байта агар ҳамин ҷамъбаст кунему гӯем ки камоли хуҷандӣ чӣ мехоҳад, метавонем ҳамин хел гуфта бошем ки илқову талқине гирем камоли хуҷандӣ ба вораста будану сарафроз будану берун аз алоиқи он аркону матлабҳое ки инсон масалан ба зӯҳду ба риёкорӣ мебарад, аз ҳамун дур будан. ҳамин талқин ба ҳамин аст. бале, асли андешаи камол дар аксари ғазалҳояш ҳамин матлаб ҳаст. азбаски дар замони камол шахсҳои риёкор, дуруя, мунофиқ ва онҳое буданд ки зоҳиран худашонро як нав арбоби дин нишон медоданд, бале соҳиб тақво нишон медоданд, вале ботинан ба корҳои дигар машғул буданд. албатта ин андеша дар ҳофизи шерозӣ ҳаст. ҳофизи шерозӣ ҳам воизон ки ҷилва бар меҳробу минбар мекунанд, чун ба хилват мераванд он кори дигар мекунанд, он воиз дар шеъри камол ҳамин зоҳид ҳаст. яъне бар муқобили ҳамин мебарояд ва инҷа баёни май, яъне каъбаро будхона сохтан ва ғайра, танҳо як нав эътироз ҳаст бар зидди амалҳои азбаски камол шахси ринд ҳаст. яъне риндҳо ҳам зоҳири худро хароб медоштанду ботини худро обод медоштанд. ба ҳамин восита яъне нафрати худро нисбат ба чунин шахсони риёкор баён кардааст. ташаккур. хуб, ман ин лаҳза мехостам чун се байти як ғазали хоҷа камоли хуҷандӣ шарҳу тавзеҳ ёфт, барои бинандагон як суруде бар матни хоҷа камоли хуҷандӣ ҳадия кунем ва баъди шунидани суруд барномаро идома бахшем. ای باد مکش تو ری جانان ای ما را، ای باد مکش تو ری جانان ای ما را، زنجیر مجنبان دلی دیوانه ای ما را. آن شمعی چی گلگو که برقص آرد و پرواز، یارم جان وای این سوخت دلهای چو پروانه ما را. این سوخت دلهای چو پروانه ما را. دیدم زیام آن که بسد گنج فریدون، کردن بها گوهری یک دانه ما را. دیدن سیریش کم همه همسایه و گفتن، یاره
وای جان این سیل عجب گر نبرد خانه ما را این سیل عجب گر نبرد خانه ما را دلگر چی خراب است زیغم چون تو درایی آباد کنی کلبه ویرانه ما را خواب خوش صبحت برد از دیده مخمور یاری جان وای شبگر شنوی نره مسانه ما را خواهد گله ها کرد کمال امشب از آن زلف شبهای چنین گوش کن افسانه ما را خواهد گله ها کرد کمال امشب از آن زلف یاره وای جانه شبهای چنین گوش کن افسانه ما را شبهای چنین گوش کن افسانه ما را خوب دوستان عزیز، ما به شرح و توضیح بیت‌های دیگری غزل خواجه کمال خوجندی میگذاریم و من اینجا میخوانم. شاعر میگوید زهدی ریا و فسق نهانی نکار توست، زهدی ریا و فسق نهانی نکار توست، ای ناتمام در همه کار تمام باش. байти мазкур ҳам идомаи ҳамон андешаи болои шайх камол аст ки зуҳди риёву фисқи ниҳонӣ накори ту. ин байт мисраи суолӣ ҳаст. савол гузошта истодааст ки оё яъне риёкорона зуҳд варзидан, зуҳд яъне гӯшанишинӣ, риёкорона гӯшанишинӣ кардан ва ниҳонӣ фисқ кардан кори ту нест? мегӯяд, суол мегузорад ва дар мисраи дуюм ҷавоб чунин аст ки эй нотамом дар ҳама кори тамом бош. یعنی تو ناتمام هستی، ناکامل هستی. در همه کار انسان باید تمام به معنای کامل است. یعنی کاری تو همیشه ریاکارانه گوشه‌نشینی کردن و نهانی فسق ورزیدن است. میگوید شاعر که چهره تو رو همچون شخص درویه و ریاکار جلوه میدهد، اما میگوید تو کوشش نما تا اینکه یکی از این راه‌ها رو انتخاب کنی و ریاکار نباشی. اینجا مخاطب کیست؟ در بیت مذکور باز هم زاهد هست مخاطب. یعنی میگوید زهدی ریا و فسق نهانی نکار توست ای ناتمام. ناتمام اینجا به معنای ناکامل یعنی خام هست که مراد زاهد هست و خامی این زاهد را کمال در بیت‌های دیگر هم گفته است. میگوید زاهد شده است در طمع باده بهشت، تنها نه خدمتش که طمع نیز خام شد. یعنی ببینید طمع خام. پس معلوم میشود که در اینجا مراد از ناتمام و خام باز هم همان زاهد هست. و ترک ریا کردن، مسئله ترک ریا کردن که کمال پیوسته این مسئله رو به میان گذاشته است. میگوید چندان که باز جست در اعمال خود کمال، مقبولتر زی ترک ریا طاعتی نیافت. یعنی از ترک ریا کردن بالاتر دیگر یگان طاعتی وجود ندارد. یعنی ریا. ببینید اینجا هم من همین خیلی فکر میکنم که دو عبارتی که هست اینجا زهد ریا و فسق نهانی.
یعنی فسق نهانی، فسق اون کاری نادرست و ناسزایی که انسان نهانی بله. به انجام میرسوند. و اینه ببینید زهد ریایی. من اینجا فکر میکنم که قبلا ما عنش صحبت داشتیم، به فکرم سخن درباره به زهد کشیدن ریا. اصلا عمل تو ریا هست، ولی اون ریای تو به زهد مانند میکنی. یعنی ببینید چه خیلی زیبا گفته است. بله، است که زهدی ریا و فسقی نهانی نه کاری توست. این کاری تو نیست، که این کاری تو نباید باشد که این زهدی ریا. یعنی اصلا گریم من همین خیلی فکر میکنم که زاهد بودن، پرهیزگار بودن این کاری بد نیست، لیکن از بس که ضمن اون زهد و زاهدی اگر ریا باشد، اون وقت اون زیر تازیانی تنقید گرفته میشه. همین خیلی، یعنی اینجا هم همین خیلی، یعنی درست است. بله. و باید همینجا تاکید کنم که در بعضی نسخه ها همین زهدی ریا با عباره زاهد ریا و فسق نهانی نکاری توس هم ذکر شده آماده است. است. یعنی بله. بله البته سری نسخه سری متن البته بس است، ولی ببینید که این ناتمام در همه کار تمام باش. یعنی انسانی که ریاکار هست و این است او رو کمال خودجانی ناتمام میگوید، ولی باید که تو تمام باشی. یعنی تمام بودن این چی معنی داره؟ البته تمام بودن وقتی که ناتمام به معنای خام آمد، تمام بودن البته مکمل بودن، کامل بودن، از ریا دور بودن. در ادبیات ما مفهوم انسان کامل هست. بله. در همه کار باید کامل بود. بله. خب در بیت پنجم شاعر میگوید خواهی که پیش زنده دلان محترم شوی، خواهی که پیش زنده دلان محترم شوی، در میکده مجاوری بیت الحرام باش. خواهی که پیش زنده دلان محترم شوی، در میکده مجاوری بیت الحرام باش. خوب بیت مذکور هم ادامه اندیشه های بالا هست. اینجا هم اندیشه های عرفانی شاعر، از بس که این غزل عرفانی هست و البته اینجا ذکری همین نکته به مورد هست که در دیوان غزلیات کمال خجندی غزل هایی که مفهوم های بیشتر مفهوم های عرفانی دارند و غزل هایی هستند که اونها در زمینه اندیشه های زمینی شاعر به وجود آمدند، اما این غزل بیشتر جنبه عرفانی دارد. و همین بیت هم میگوید خواهی اگر تو میخواهی که در نزد زنده دلان محترم شوی. زنده دلان اینجا یعنی اونهایی هستند که صاحب اسرار هستند و اینجا مراد رندان باده پرست هستند. زنده دلان که برعکس اهل زهد آنها محرم اسرار هستند. و کمال در این مورد جای دیگر هم میگوید که حدیث عشق مگو جز بر این باده پرست که اهل زهد ندانند سر این اسرار. یعنی اهل زهد داننده اسرار نبودنشان در همین بیت هم معلوم شده است. و حاصل بیت هم خیلی می شود که خواهی که پیش اهل یعنی دل اهل سیر تو صاحب عزت باشی، محترم باشی، در میکده مجاور بیت الحرام باش. تو در میکده نشسته باشی هم خود را در کنار بیت الحرام، اینجا مراد کعبه است، خود را در کنار کعبه تصور کن. از دیدگاه کمال آنی که فارغ از زهد و ریا یا اینکه کبر و غرور هست و دیگر خصلت‌های مذموم رو از دلش دور کرده است، به مقام توحید میرسد. در آن در نزد او میکده و همین حرم هر دو برابر هستند. یعنی انسان کامل از دیدگاه شخصیت‌های بزرگی چون حافظ و کمال اون به درجه هست که وقتی که آنها به یک مرتبه برای آنها میکده و بتخانه یا اینکه کعبه فرقی ندارد. یعنی اینجا یک معنی دیگر هم هست که این حرام یا کعبه انسان نمی کند. انسان باید که از اون کعبه از اون حرام برداشت داشته باشد که خودش انسان کنه. یعنی اینجا مهم سخنی کمال هم اینجا هست که اگر انسان به حق رسیده باشد، واقعا به معرفت مکمل اگر رسیده باشد، برای او مهم نیست که در کجا جای دارد. انسان مثلا میتواند در جای بهترین هم باشد، در دایره انسان‌های ناخلف هم باشد، ولی اگر خودش انسانی نیک باشد، نیکیش همیشه پابرجاسته میشه. بله درست است. واقعا این بیان مرتبه هست که کمال جای دیگر میگوید که دوش از در میخانه بدیدیم حرم رو. دوش از در میخانه بدیدیم حرم رو، می نوشو ببین فسحتی میدان کرم رو. یعنی مطلب اینجا روشن میگردد که این عقیده کمال از مسلک وحدت وجود سرچشمه گرفته است. بله. خب در بیت ششم میگه که ما
ننگریم معرفتی خاص عام را، تو در پی شناختنی خاص و عام باش. یعنی میگه ما ننگریم معرفتی خاص و عام را، تو در پی شناختنی خاص و عام باش. اینجا عجیب یک سخنبازی جالب است. بسیار به هر حال کمال یک نازکی سخنی کمال همین است که یک معنی نزدیک دارد و یک معنی دور بله است و هم ایهام در سخنی کمال زیاد هست. ما ننگریم معرفتی خاص و عام را، تو در پی شناختن خاص و عام باش. اینجا کلمه معرفت و کلمه شناختن با هم در تناسب سخن هستند و خاص و عام همچنین در تناسب هست. برای ما میگوید کمال، برای ما رندان شناختن خاص و عام مهم نیست، زیرا در نظر ما تمام عالم همچون سرچشمه واحد جلوه میکنند. یعنی در همه جا چنانکه که در بالا هم ذکر کردیم، مایکده یا اینکه بتخانه برای ما یگانه هست میگوید، در تمام عالم مادی در اینجا همچون سرچشمه واحد جلوه میکنند. این تو هستی میگوید، به زاهد مراجعت میکند، این تو هستی که آدم ها رو به خاص و عام جدا میکنی. یعنی تو در پی شناختن خاص و عام باش. ما به این مسئله توجه نمیکنیم. میگوید برای ما همه در توحید هستند، همه انسان یک خیل هست، اما تو نفری هستی که انسان ها رو به اهل خاص و عام جدا میکنی، با اون خاطر که تو اهل ریا هستی. بله. و بینید که اینجا خاص و عام از نقطه نظری کمال خوجندی معرفت خاص و عام میگوید که ما ننگریم، یعنی از نقطه نظری کمال خوجندی انسان هایی که ظاهرا به خاص و عام جدا شدن ارزش ندارد. اگر خلاصه کرده گیم، یعنی تو در مورد شناخت خاص و عام کار بری کن، زیرا برای ما خاص و عام بودن انسان ها ارزش ندارد. یعنی اینجا مهم اصل انسان ها، جوهری معنوی انسان در نظر دارد. خب ببینید اکنون در مقطع چی میگوید؟ واقعا مقطع در پایان غزل کمال خوجندی مطلب جالب بیان میکند که شاید سببی به اندیشه من سببی نوشته شدن این 6 بیت بالا به خاطر ابراز همین یک بیت مقطع باشد. که شاید مخاطب هم یک نفری هم باشد. یعنی اینجا یک زمینه تاریخی هم داشته باید باشد این غزل. فکر میکنم اینجا میگوید که شیراز جای مردم صاحب کمال نیست، خانه کمال عالم دارالسلام باش. با لطفتب مردم شیراز از کمال باور نمیکنند که گویند خوجندی هم، یعنی از شیراز از شیراز کمتر رنجشی کمال خوجندی تنها در این بیت نیست، یعنی قبلا هم بیت ها هستند که به همین اشاره میکنند. در حقیقت در دیوان کمال چند بیت هست که در اینها کلمه شیراز استفاده شده است. از جمله همین مقطع همین غزل هم اشاره دارد و چنان که قبلا گفتیم که غزل جزو اون غزل هایی است که در دوران استقلالیت با خط کریلی بار اول انتشار شد. البته یک مسئله هم به وجود می آید که آیا کمال در شیراز زندگی کرده بود و اون بیتی که شما خوندید که یک نوع آهنگ رنجش از مردم شیراز دارد. البته با زندگی شخصی کمال این بیت ارتباطی البته ناگسستنی دارد و شاعر میگوید شیراز جای مردم صاحب کمال نیست. یعنی شیراز جای آنهایی نیست که صاحب کمال باشند، صاحب علم و دانش و معرفت باشند. هان ای کمال عظیم دارالسلام باش، تو کمال از اینجا زودتر بیرون شو و به دارالسلام رو. و مراد از دارالسلام اینجا البته از بس که لقب افتخاری بغداد دارالسلام هست، اگر ما در مجموع نگاه کنیم و همین مطلب هم فهمیده می شود و هم شهرهای مدنی زمانی خودش را شاعر در نظر داشتنش از احتمال دور نیست. و باید بگوییم که میگوید شاعر این جای تو نیست، میگوید به خودش مراجعت میکند. صاحب کمال رو هم شخصی صاحب معرفت دانشمند فهمیده ممکن هست و هم به واسطه خودی کمال رو از بس که در ترکیب این کلمه مرکب اسم کمال هم کار فرموده شده است به این معنی هم فهمیده می شود. و برای ما در یگان سرچشمه ها در مورد استقامت شیخ کمال به شیراز چیزی بیان نشده است، ولی همین بیت و اون بیتی که شما قبلا خوندید بیانگر اون است که شاید
زمان کمال در شیراز استقامت گزیده بود و با سبب‌های نامعلوم شاید رنجش دید و از این خاطر خوب گفت که شیراز جای مردم صاحب کمال نیست، آن ای کمال عظیم دارالسلام باش. و البته مسئله معین کردن آن که شیراز آیا کمال در شیراز بود یک مسئله بحث های جداگانه رو طلب میکند، اما در سرچشمه ها هم چیزی در این مورد گفته نشده است. و یک نکته بسیار جالبی که در رابطه با زندگی کمال و همین بیت ما اینجا البته این اندیشه شخصی خودی ما هست بیان میکنیم، آن است که بار اول طبق تحقیق محققان یکی از قدیمترین نسخه های دیوان کمال که سال 1422 تهیه شده است، این از طرف درویش احمد ابن محمد سراجی پس از 22 سال وفات شیخ کمال در شیراز کتابت شده است. بسیار عجیب هست که قدیمترین نسخه کمال، یکی از قدیمترین نسخه ها در شیراز کتابت شده است و این مطلب ها شاید اگر به اینوبت گرفته شود شاید یک مسئله زمانی در شیراز زندگی کردن کمال رو هم در خود نهفته داشته باشد و البته معین کردن این مسئله از چه هست کارهای آینده محققان است. و در جای دیگر هم کمال به شیراز در دیوانی خودش اشاره میکند، میگوید که در شکرریز فکر خیش کمال قند هر نکته مکرر ساز تا بیایند به چاشنیگیری شکر از مصر و سعدی از شیراز. و اینجا هم ارتباط به شیراز دارد و همین نکته رو باید ذکر کنم که همین شکرریز در شکر ریختن فکر که در تمام نسخه‌های کریلی دیوان شیخ کمال آمده است شاید بر شکلی در شکرریزی فکر خیش کمال قند هر نکته مکرر ساز باشد. البته معنی بسیار خوبتری رو بیان میکند، چون که در شکر ریختن فکر چندان معنی ندارد، اما در شکرریز فکر یک کارگاه ها، بله یک کارگاهی شاعرانه که اونجا شکر ایجاد میکند دیگه. بله شکرریز فکر یک عباره زیبای شاعرانه هست. بهترین. خب سلامت باشید. من فکر میکنم که غزلی که امروز ما توضیح دادیم بسیار مطلب های هم در مورد هنرش، هم در مورد اندیشه هایش، نظرش، هم در مورد زندگی نامش برای ما مطلب های روشن میکند و باقی فکر میکنم که قضاوتش بازم از خود بینندگان. من همیشه که فکر میکنم که وقتی که یک نفر غزلی کمال شرح میدهد، یک نفر یا دو نفر، باز نفرهای دیگری هستند که اندیشه های فراختر یا اندیشه تماما مقابل در مورد توضیح غزل شاعر دارند و این لحظه میگذاریم به بخش سوال و جواب. خب دوستان، در مورد بخش سوال و جواب یک نفر از تماشابین برنامه ما سوال کردند که و واقعا سوالشون هم مربوط به بحث امروزی ما در مورد شهر شیراز و مردم شیراز است. آیا خواجه کمال خوجندی با خواجه حافظ شیرازی روبرو شدن و خوردن، چون اونها همزمان بودن؟ میخواهم یک نفر تماشابین ما به این سوال جواب بگیرم. تشکر. البته در دست ما سند یا دلیل های بسیار قاطعی نیست که واخوری این دو شاعر رو واقعا در خودش انعکاس کرده باشد، ولی یک نکته روشن هست که نوابسته از آن که این دو شخصیت بزرگ به دیدار هم رسیده باشند یا نه، از چکیده های ذوق و اندیشه خیش از اشعار همدیگر خبردار بودند و همون غزلی معروفی با ردیفی گفتم به چشم و بها دادن حافظ شیرازی و سخنی بلند کمال خوجندی بیانگری آن است که آنها از ایجادات همدیگر آگاه بودند و استعداد بلند همدیگر را اعتراف کرده بودند، ولی متاسفانه سندهای قاطع و دقیق ما در دست نداریم که فخری این دو شاعر را تایید کنند. خب به فکر شما مثلا اصلا از نقطه نظری واقعی سیاسی و اجتماعی و اقتصادی که در همین عصر بودن،
اصلا اونها روبرو شدنشون ممکن بود یا نه؟ البته این یک همین بحث ما چنانه که در غزلی بولو ذکر کردیم و راجع به کلمه شیروز اندیشه کردیم، یک نظری بسیار عجیب از جانب ادبیات شناس علاخان افسحزاد هم بیان گردیده است. وقتی که افسحزاد به معنی داد کردنی یک بیتی شیخ کمال خوجندی از بحر خاطر دل تبریزیان کمال با کاروان مگوی که شیرازم ارزوست. وقتی که این مطلب رو بیان میکنند میگویند که به نظر چنین میرسد که کمال از سرای اول به شیراز رفتنی بوده است، ولی کشیش دیدار دوستان تبریزی و یقینا اهل خانواده او را از سفر شیراز نگاه داشته به تبریز می آورد. این بیت گمان ما رو به همین مسئله تقویت می بخشد. گفته چون یک اندیشه رو بیان میکنند. لیکن همین سری همین مقاله وقتی خوانده بودم و من هم به همین بیت توجه کردم. میدونید اینجا چی؟ شاید که به شیراز رفتنی خودش رو کمال خوجندی به کسی نمیخواد ابراز کنه، ولی اصلا شاید رفته باشد. یعنی همین بیت تلقینگری آن نیست که او به شیراز رفتنی نیست، برعکس او به شیراز رفتنی نیست لیکن به کسی نگفته رفتن. درسته؟ یعنی اینجا دو پهلوی مسئله است. یکم مسئله پهلو این است که شاید به خاطر تبریزیان نرفت یا به خاطر شیرازیان از تبریزیان نیهان به شیراز رفت. اینجا شاید این بیت رو کمال هنگامی گفته باشد که کاروان تبریزیان عزم حرکت بود به سوی تبریز، اما از بحر خاطر اون تبریزیان کمال نمیخواست که من شیراز میروم بگوید و همین البته و نیتی یعنی سفر شیراز رو با کاروانیان به میان نگذاشت. شاید همین طور هم فهمیده شود و شاعر نمیخواست که به احترام تبریزیان همین اسراری به شیراز رفتن خودش رو، چون که تبریز برای کمال خوجندی واقعا یک مکانی اصلی زندگیش بود، بهترین شهری بود که کمال خوجندی او زندگی کرد و روزگارش اونجا به سر برد. ولی در یگان سرچشمه هایی که از دوران کمال تا زمان ما اومده است، در یگان جا در یگان تذکیره به طور دقیق اوید به شیراز رفتنی کمال یگان سند معلومات نیست. خب تشکر. خب دوستان، ما در بخش فرهنگ کمال امروز ما میخواهیم با ادبیات شناسی معروف تاجیبای سلطان زاده سری واژه دوست یک بحثی کوتاهی داشته باشه. من اشمو میخواهم پرسان شوم، زیرا دوست این کلمه هست، واژه هست که در اشعار کمال خوجندی اینقدر فراوان استفاده برده شده است. به نظر شما این واژه دوست کدام معنی ها، کدام مطلب های در خودش ifade میکنه؟ تشکر. البته این واژه هنوز ما اگر از آثار ابو عبدالله رودکی نگاه کنیم، در آثار شاعران تا زمان ما به معنی های زیاد استفاده شده است. مفهومی هست که بیانگری یعنی دوست، رفیق، آشنا را ifade میکند. اما همین هرچند که این کلمه ها با هم دیگر چی هستند مرادف هم یا اینکه هم معنا هستند، بعضی شاعران هستند که مفهوم ها را از هم دیگر جداگانه بیان کردند. مثلا خاقانی میگوید که ای پار دوست بوده و امسال آشنا. ببینید که اصلا که این مفهوم به هم نزدیک هست، ولی بین دوست و آشنا بودن خاقانی باز هم یک سرحد را جدا کرده است. یعنی پر دوست بودی امسال آشنا، یعنی معلوم میشد که دوستی از آشنایی بالاتر هست. و در شعر کمال خوجندی هم این مفهوم زیاد به همین معنای معروف خودش به معنای دوست، واقعا دوست و رفیق زیاد استفاده شده است. در برابر این در شعر کمال دوست به معنای حق یعنی خداوند هم زیاد استفاده شده است و کمال میگوید که نیست مرا دوست تر از دوست مرا دوست اوست. یعنی ببینید که در اینجا البته ما حتما که من از دوست مفهوم عرفانی آن رو میفهمیم، یعنی خداوند رو میفهمیم، یا اینکه در بیت دیگر میگوید که نیست غیر از تو دوست تر ای دوست، دستی افتادگان بگیر ای دوست. یعنی این وقتی که ما همین بیت ها رو میخونیم، نیست از تو دستگیر ای دوست، دستی افتادگان بگیر ای دوست. پس اینجا البته مراد از دوست خداوند فهمیده می شود.
پس از همین نقطه نظر در اشعار کمال البته این مفهوم زیاد استفاده شده است، هم به معنای که ما امروز استفاده میبریم و هم به معنای دوستی اصلی یعنی خداوند. سلامت باشید. خب دوستان عزیز، امروز ما در برنامه شکرستان غزلی را از اشعار خواجه کمال خوجندی برای شما شرح و توضیح دادیم. باور داریم که برنامه امروزه ما برای شما یک راهزنی دیگری را برای معرفت شعر والای این سخنوری ممتاز باز کرد. من از همصحبتی امروزمان دکتر علم‌های فیلولوژی ادبیات شناسی معروف تاج‌بای سلطانزاده سپاسگزاری میکنم و تا برنامه‌های دیگر آرزو میکنم که همراه شما کلام بدی، همراه شما شعر، همراه شما معرفت و سخن باشد.